سلام، منصوره هستم. به کانال من خوش اومدی. طرز تهیه نان برتزل. آرد رو علک کن و نمک رو بهش اضافه کن. حالا شکر، مخمر فوری و شیر سرد رو اضافه و با قاشق مخلوط کن. کره‌ای به دمای محیط رسیده رو اضافه کن و با دست یا دستگاه فرز بده. اگه دیدی خیلی خشکه میتونی تا 20 cc دیگه شیر اضافه کنی. ولی در کل خمیر برتزل خمیر نسبتاً سفت و فشرده‌ایه. بعد حدود 10 دقیقه ورز دادن خمیر جمع میشه و یک دست میشه. ببین خمیر کمی سفت و کشسانه. حالا خمیر رو بپوشون و برای 1 ساعت تو دمای محیط استراحت بده. نیازی نیست خمیر رو جای گرم بذاری. بعد اینکه خمیر استراحت خودش رو کرد، 2 لیتر آب بریز توی قابلمه بزرگ و نمک و جوش شیرین رو بهش اضافه کن. قابلمه رو بذار رو حرارت متوسط تا محلول به جوش بیاد. خمیر رو به 8 قسمت مساوی تقسیم کن. هر قسمت رو چونه کن و کنار بذار. بهتر چونه ها رو بپوشونی تا حین کار خشک نشن. حالا هر کدوم رو با کف دست باز کن و اینطوری لوله کن. بعد دوباره با کف دست خمیر رو به 2 سمت مالش بده، طوری که وسط خمیر حجیم بمونه و 2 طرفش باریک بشه. وقتی طول خمیر به حدود 50 تا 60 سانتی متر رسید کافیه. حالا اینطوری بازوهای خمیر رو 2 بار از همدیگه رد کن. و در نهایت نوکشون رو به قسمت توپلتر خمیر بچسبون. اینم حرکت مخصوص نون برتزل. اگه نوک خمیر درست نمیچسبه میتونی از یه قطره آب کمک بگیری. بعد که همه برتزل آماده شدن و همزمان محلول جوش شیرین هم به جوش اومده بود، برتزل ها رو دونه دونه داخل محلول در حال جوش قرار بده. و بذار دقیقاً 1 دقیقه تو آب شناور باشن. میتونی بعد 30 ثانیه برتزل ها رو برگردونی تا هر 2 طرفش تو آب جوش قرار بگیره. حالا از آب خارجشون کن و مستقیما تو سینی رو کاغذ روغنی بذار، چون که بعداً نمیتونی حرکتشون بدی. حالا فر رو در دمای 200 درجه سانتیگراد روشن کن و بذار داغ بشه و این بار تا زمان پخت دیگه روی نونها رو نپوشون. حالا با یه چاقوی تیز یا تیغ یه برش روی قسمت توپل نونا بده. بعدم روشون کمی نمک دریا بپاش. به هر حال این برتزل کلاسیکه، اما من از این نمک اصلا خوشم نمیاد و بعداً موقع خوردن جداشون میکنم. حالا سینی رو برای مدت 20 دقیقه تو دمای 190 درجه بذار. ویژگی خاص نون برتزل اینه که یه پوسته سطحی تیره رنگ داره که به راحتی از نون جدا میشه. خوش عطر و بافت فشرده‌ای داره. بازوهاش ترد هستن و قسمت توپلش نرمه. تو صنعت گاهی کره رو با دستگاهی به این شکل به نون برتزل تزریق میکنن. حالا من مقدار کره نرم شده رو با قیف و ماسوره میخوام تزریق کنم. البته اصلا مهم نیست. میتونی خیلی راحت نون رو برش بدی و کره رو روش بمالی. اگه این ویدیو رو دوست داشتی لطفاً لایک و شیر یادت نره. سابسکرایب کانال هم خیلی کمک بزرگی برای منه. نوشه جان.